سلام علیکم دوستا. یعنی ماشینی کالا را که در شما نشان میدم، این را از خاطر ازی نشان میدم که دمی روزا ما تقریبا نه دیگه 4 دانه خالی ماشین کالا گرفتم، بلده چند دانه آقای گون کو 4 دانه ماشین کالا گرفتم. امنایش که میتونه لغمانان بریخ کمایی پیدا کنه، بلده دانه ماشین کالا گرفتم از بازار. یک دوست ما است، محمد حسین نام داره، قدزمو کونسلر بود، در پالوی کلات مارکت دکان است. او دیگه دارچن سودانه مرا در دانه ابدونی مزاری پیدا 3 دانه زو گرفتم که مرا گفت تا 10 سال را که هر خراب شد بایر ما برای تو مفت جور دیگه ماشین چی قطعا آواز نداره. یک دانه خاتوی دیگه که از همسایه خو ماشین پیدا کرده بود، او ماشین که است هم استعمال شده نبود، تمیزی خریدد دیگه، بس میزه زوا پرسد باز ما رئیس طرف خارج وزیر همسایه خود گفتد که ما این میر سودان یه مر گفتک بس ما که رفتم خانهش که بور بخرم در 19,000 گفتد اون چی خدا خدا چند خریدد در 19,000 روپیه گفتد دیگه. بس ما که رفتم مرا شناخته بود، کاکا تو رضا وکیل ماختمان، گفتی ماشین را تو بلدیزی خاطر میخری ماختمان، گفتن یک 7,000 از طرف از ما کمک حساب کو میر تو 12,000 بدی دیگه. مو خاطرم پروردگار عالم خیر بده، اولادایش خیر بده، خیر اولادای خو بینگرنه انشالله زندگی خوش داشته باشه، خارج که مورا یک زندگی موفق و کامیاب داشته باشم دیگه. می 4 دانه خاتو خوب مشکلات قدر داره، یک چم حاضر نمیشه که در ویدیو گپ دیا مشکلات خورا، چونکی از طرف خانه قدر پریشان یک دنیش دو دنیش که بقی خوار برار ایکا بابا هر چیز داره، فامیلایش هم خوب پیسه داره، لیکن به حسی را چیز بودی نه که رقم شنیه زندگی چی بخی کلو مشکله، بسیار از حد زیاد مشکله. یک دنیش میگفت که ما قدیس خود چادر کوکنم گلمول کوکنم و او که است کار سوست، خرج خانه کلو یا کرایه خانه یا بیلی بجلی بیلی گیس خرج بچه یا خرج خودشیه و راست هم مگه دیگه یک کوک آدم یک از کلو مشکلات خورا آدم پورا نمیتونه. همین رقم روز عید یک دانه خاتو مرا زنگ زد که چی میشی هم کورا بیچاره، چی میشوشی هم کورا دیگه. یک روز درس مرد داده نمیتونست چون چیم خود از او کورا دیگه. ایگو کس گفتد که تو در جنت گلی، ما گفتم نه در جنت گلی رنگا اولیش نیا. خلاصا نزدیکای جنت گلی بود، رفتم پیدا کردم صبحگاه بارچن کی پیسه از شما پیش از ما منده بود، اما بیچاره دادم که اون روز عید خوره، گفتیم روز نوز عید مو یک نانی خوش کم نخنی خو نداره نه دیگه. خلاصه امور هم کمکش کردم، باز یک دنه پڑھا لکھا آگه مو اما اتماره که دقول روش کرده کس خوشحالی دا پوست خو جای نموشلی خدا شکر که تو رو گیر کردم، ما در تو کار داشتم دیگه. تعلیم یافته خاتو بسیار خوب اعلی تعلیم هم داره، در کتابای 3 دانه اولاد خوبان منده بود، 15,000 روپیه در کارش بود. وقتی که ما او رو 15,000 دادم و او خوشحالی رو بلی روی ازی دیدم و او جذبات از دور دیدم و او دیدار در چیم از دیدم. خدا نجات بیده دیگه، هر کس که است طاقت نمیتونه برار خب از کدنی شمار بگم. ایلاویزو یک آقای ما که دیوایا مردمان شرنان مال مای را میده دیگه، خود ذریعه کمایی نداره، خرچی هم ما میدم از کمک دوستا فی سهولتایش را ما میدم دیگه. او استیبلایزری فریج چی در خورده بود، باز رفتم یک استیبلایزر گرفتم بلدیشی همه را تحویلش کردم. یک 30,000 روپیه فیس یک خانوار را در اسکولی استقلال بردم دادم که 68,000 روپیه هم شد، 38,000 دیگهش خو آخر ما قدی مدیر صاحب گفت مگم مراحت منم از منیشی 20,000 روپیه اسکولی فکرت صاحب را بردم در اسکول دادم. 2 نفر را که مریض بود رای کردم صاحب زمان دوایای نه، اگر چه از 5,000 زیاد بشد که ما مدیکل صاحب زمان را 5,000 دادم.
اونا اگرچه اولم مراعات کرده بود. دیگه غیر از اون یک نفر که بچهش خطا شده و گار شده ارما دوایی مخوره نه راستی او همی دو نفر یکشی بود. یک دیگه که مسئله دل پرابلم داره دوایی از او کلوم شد بسیار ده مشکل گفته تا نیست که پیسه دوایی ما 7000 روپیه میشه یک ماه. خو از برکت دوایشم ورم ما کمک کردم پیسه دواییش دادم. یک خواهش همین جمعه از تمام شما امی دوستا کی خبر دارن که رشته دارایشی میره فامیل چی همسایه شی یگو کس مشکلات اقتصادی داره امور مهربانی کن د یگو بانا بچه شکر کردین امور یک 5000 بدین بگین ما ایکیشر بگی ما همین 5000 از خاطر میزی بچه تور دادم یا ایکیشر بدین یک 10000 یک 15000 یک 20000 د یگو بهانه او ماشاءالله بچه چه خوب معلوم بشه همین نظرین اشنا ما یک 10000 بگیر یا بچه تو در کلاس خوب نمبر گرفته یگو بهانه یا این تیر شده ما د این یادم نبود بهانه قدر دیگه نه دمزی بهانه ها امیر رشته دارای خوره امیر همسایون خوره امین را کوشش کن که یک 10000 5000 20000 چند که از بس شما بدین تا که امین از محتاجی از خجالتی از روزمرگی برشنه دیگه. ما مثلا ماشین دا زندوال خو دا 1.5 خریدم دا بروری که پرسان کردم میخیطه 23000 روپیه گفت مرا. خوب خبرم دارن دوستا که ما همین ماشین را بلده نیازمندام برم و از شما دکاندارام خواهش منم که یار وقتی خوب مرا میشناسین که ما بلده غریبام برم بلده نادارام برم بجای ازی که کمک شین چیز د 20000 روپیه از ما 10000 بگیرین یا 15000 بگیرین الٹا ور شما د 40000 سر از ما بایم نه رقم یک دنا یک دو دنا مکتبه مستا کی مگا وقتی پیسای اولاتای تو رضا وکیل می ما چهار مراد کنم خو بیزم پیسې زور مردم میده یک دنه دیگه هم بود نجوان ایگو دنا ډاکټر دندو بود مریض پیش بردم جور خو نه کدندو چرا خو مم قار مات بس پیش دیگه دکتر ریګرم او مریض گفتاد که او پیسې استور کړی زاوکیل به تا خو از وی نه قص بګر او بیزم از خود چنه مرز جیب شي خوب کلو بګر از گیر شي او خاطو مریض هم بدوم قار شمات محمد مرګو گفت کا ما پیش ازی جوړنه خلاصه دیگه جای کوم دیگه دکتر مفت جوړ کړ نه دیگه یا خو علمي برخورد خو مهرباني کې چل کړه قدس ما اگر کومک نه کرتا تر ناجایز هم لیکن ما کې یو سټوډنټ پیسې کم زره کم ونه بزمو پیسې رمو د دیگه اسکول یا دمزی اسکول کومک یو دیگه سټوډنټ مونږ ویل مثلا فکرته بردم فیس کم فیس یک فامیلی را دادم 20000 روپیه گفتم دیگهش باز کوشش نکنم برات برم و یه دختر دیگر مر نشون گفتینیم که است نیازمنده میرا امورم قنجقش والاشتم که فیس از اورم ما میدم دیگه دوستا یا خو امی قومای خورا مهربانی کن نمی وقتی مشکل کی مفهمین که امی بچه خاله دختر خاله بچه ماما دختر ماما امی تر دختر کاکا وغیره طلاق شده یا روزگار چه خوب نیه مرتکا است روزگار چه خوب نیه کوشش منا خواری منظمات منا خرچ پورا نمیتونه امیناره ده یا گو بهانه بیدین کم پیسه که منا خجالت نشته یا میوه بگار یا ما دکاندار بودم یار دکاندار بودم افغان از امریکا هم بود یک بلوک کیسیت خرید آخرش بر پیسه اضافی داد انوال چیزیت کرد که مراد کو قار شمات بزو مارا پیسه اضافی داد مارچ گفتم نمیگرم آخر مارا قسم داد د او زمانه چند سال 20 سال پیش مار 5000 روپیه ده موږ خیر امشاو کرافت میره از طرف از ما بلدی بچه چای خو میوه و ما خو ضرورت نداشتم لیکن او مرتکا مهربانی از خود بود ما متر مگم این تر بهانه ها قدره دمی روزا یکو امیم قومای از مکه ازول بکوتلم ده یک بلوک اسناد نداره مشکلات ده بریزنا ترس ورده پلیس پیش نه خوب موسمو خبر دیگه که پلیس کی گیر کرد چه قصر روپی میکنه امینار مهربانی کن تا که میتونین قدم زنا کمک کن امینار تاشا کن امینار پناه بدین از وقت شنبود بورین تانا از پاس پلیس از جیب خو کم شیرنی مرنی بدین سفارش کن دوستی برادری دار طریقه که مشه امینار مهربانی کن از تانا معنا خلاص کده پس بیرین از डी सी آفیس هر کدام شم زور شم میکرده بورین امینار پس بیرین دیگه قدم زنا هم مهربانی کده زیاد همکاری کن
دیگه می ویدیو که ما همیشه جورنم نه ما از کس فیس خود نمیگیرم، یک فیس نداره دیگه که ما بگم منتی $1 پلا پیمنت، منتی $2، منتی یک کپ کافی خود نمیشه نه، یک فیس نداره دیگه. همون دوستا که مرا مشوره میده که ویدیو کوتاه کو، ما پیشنه ویدیو رو کوتاه کردم دوباره گل بدین که نقل کردم او رو کوتاه کردم. اما اصلی گپ مرا شما یک بلوک شما نفهمیدین، ما میخوایم درو قصه افغانستان رفتوی خود شروع کنم نه دیگه. اون تمهید بود از پیش که ما چرا افغانستان رای بودم منیمزو بیان کردم دیگه. اینا لم ما ویدیو که کوتاه جور کنم یا دراز جور کنم. از تمام شما یک خواهش دارم علی سابسکرایب کنید دمن ما شما ریکوست نم تو شروع خبر نبودم آقای محمدی مار گفت تو یه ریکوست کو قوما مون دیگه سابسکرایب کردم مورا دیگه مورا از شما خواهش نم که سابسکرایب کنید من دیل شم نم دیل شم لیکن هم ویدیو مرا پورا گوش کن امو گو گپ ما که خوش شما مات امو شی د پیش کو بیرین امو که خوش شما مات از گوش کو شنیدین از دیگه گوش کو برکن دیگه. ما امروز نه هدف از ما اینمیه یا خو دکانای هزار تاون والا مهربانی کن امی سامانا را دیگه یار امینار گران بای نکن نه خاصن یار بلی از ما یقص گران بای کردن. خب ما غیر کی بریشی یک دانه استابلایزر خریدم او کمایگر نداره دیگه خرج مرج از دورم توسط قوما توسط شما ما میدم ما دیگه نان مان کم سایگو میده اگر استابلایزر نباشه خوراکای خو گندشت مورد مثلا اینمی چیزا که ما نقل منم قدر شما پیسه خو شما نه از قوما از خود منیه ایر ما برای پټکان ننم ایر ما برای زیمونم که شما بفهمین که من جامعه چقدر مردم نیازمنده چقدر مردم کارایشی پیش مورد امزی مردم ها هست که به خدا اونو مخاطر گفتم روزی گفتی لقمه خوش بخنی خود ندارم نه از این خاطر هم گرد گوشه خو مهربانی کن تا که وسترن قدم زی دوستا خو قدم زی رشتہ دارای خو قدم زی خانواری خو قدم سایگون خو مهربانی کن نه یگو بانا یگو پیسہ بدین امی ماجرار امی روزا تاشا کن کوشش کن که پود میتنین پود کن دمکی ندین ترس ندین دیگه می پلیسای خودون مو مردما قدر شکایت منا ولا ما خو اگرچه باور از منم आहे لیکن از برو مردم خدا خلاص میشنوه دروغ میشنوه از برو قدر شکایت منا کی ای ترشده و ترشده ما از پلیسام خواهش نم که یار بیزت نکن قومای خودون خود نه هیچ کس نه وګوره نه پلوز نه ماجر دیگه ماجر بیاپ نکن دیگه تمام شما دوباره امیر خواهش نم که گوشه خو سیل کن امی کم بغلاره امی امنا کی اقتصادی پوزیشن چی خرابه رشتہ دار شما یا همسایه شما یا خالی مینگرین مفهمین که می کمزور ده یکو بانا کم پیسہ میسا امنا رو بیدین کومه کمزور نشنه دیستم زنا پیش کس دراز نشنه امو بیچاره گو پیش کس شرم نشنه کومه چی با دولتایش اسکول خنده بتنه از خانه امنا رو بور نکنه می کرایه والا رم خواهش نم دیگه گپ از گپ پیدا میشه امروز یک خانه دبرو بود یو کس مارا टेलीफोन करूँ कि इन तरह खाना का जवाब देता ये सामान आइशा में करता था बोल सारा करता यार करता है कस अमी कस बदमाशी हम ना कितनी हाँ खुदा शुमार खलो भी दिया सलामत बशिन तशक्कुर एक जहान सलाम एक जहान आबाद बशिन